أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Hello and welcome to another lecture session on business communication. I'm Safiullah Shinbari. Dear students, in this session we're going to talk about who is meeting leader. यानी दमोरिदी meeting leader सोहबत में किन्हें की इबारत अस्की में बोशा. We'll talk about leadership roles in meeting. यानी roles व किरदार रहबरियत द meeting. عبارت از چی می باشه؟ planning steps before meeting در مورد نقاطی که او باید قبل از اینکه مجلس برگزار شود کدام نقاط است که باید او پلان شود و مسئولیت پلانینگشان کی داره یعنی کی مسئول است که نقاط قبل از میتینگ باید پلان کنه steps during the meeting کدام نقاط است و اقدامات است که در جریان مجلس باید انجام داده شود و کی مسئول است به نقاط که باید دور انجام بده و در آخر we'll talk about the purposes of the meeting یعنی meetings در ادارات به خاطر کدام اهداف برگزار میشه یا arrange میشه. So let's start our discussion from the first topic that who is meeting leader. At first we're talking about the meeting leader. Before we discuss about the meeting leader, one thing which is very clear to all of us that meetings are happening or taking place in organizations for several reasons. يعني مجالس در إدارات برگزار میشه به خاطر دلایل مختلف یا به خاطر اهداف مختلف و همچنان زمانی که این مجالس برگزار میشه دو ضرور facilitators می باشه یا leaders می باشه یعنی ایتر افراد و اشخاص می باشه که و میتینگ لید میکنه رهبریت میتینگ میکنه و اکثرا این افراد و اشخاصی که میتینگ رهبریت میکنه یا تاپ منیجرز می باشه و یا ایستن که هد اف دیپارتمنتس می باشه یا مثال آن منیجریال پوزیشنز می باشه یا کسی پوزیشن منیجریال به خود داشته می باشه. خب بیایم که در مورد زی ما شما در دیتیل صحبت کنیم که meeting leader عبارت از کی است. The meeting leader is the employee who is responsible for planning, organizing, managing the details about. یعنی meeting leader عبارت از او employee می باشه مثال از او کارکن می باشه کسی که مسئولیت داره اول خب مسئولیت مثال در اداره به این خاطر داره که مثال یک منیجریال پوزیشن داره دوم ای که مسئولیت ای را داره که باید میتینگ پلان کنن خب میتینگ چنا پلان میشه در مورد زی انشالله ما شما در آخر صحبت میکنیم و بعدن کس میتینگ ارگنایز کنه یعنی هر میتینگ که ارگنایز میشه به اون مثال چی ریسورسز ضرورت است از کدام منابع ضرورت است یا چی کارها باید انجام داده شود باید این تمام ترتیب و تنظیمش از قبل باید انجام داده شود و مانیجینگ و همچنان مجلس باید مانیج کنه یعنی زمانی که مجلس برگزار میشه دو باید مدیریت مجلس انجام بده in inviting participants to a meeting و همچنان کسایی که در میتینگ مطلوب است و عبارت از اشتراک کنندگان است و باید invite شود و باید خبر شود. They are the employees who is in charge of and responsible for the progress of actual meetings. و یا ما گفته میتونیم که میتینگ لیدرز عبارت از او کارکنایی هستند کسایی که مسئولیت داره به خاطری که میتینگ پروسه میتینگ که است او را هم باید مدیریت کنه کنترل کنه و همچنان کارهایی که ما قبلا گفتیم که باید میتینگ پلان کنه ارگنایز کنه و همچنان مانیج کنه they take action before during and after the meeting وی میتینگ لیدرز که است یا قبل از اینکه میتینگ صورت بگیره بعضی کارهاست که او را انجام بده عبارت از چی هستند انشالله در جریان لکچر سرزو ما شما بحث میکنیم و during the meeting کدام نقاط است که سرزو همچنان ما شما بحث میکنیم and after the meeting to ensure that the meeting reaches its goal successfully زمانی که یک میتینگ لیدر کارهایی که ما ذکر کردیم این انجام میده در وقت یک میتینگ میتونه که موافقانه به اهداف خود برسه یعنی هر میتینگ و هر مجلس که است به خود اهداف داره زمانی که میتینگ به شیوه درست پلان میشه ارگنایز میشه مانیج میشه و تمامی افراد و اشخاصی که در میتینگ
مطلوب بود و خواسته میشه و میتینگ به شکل سموت یا به شکل خوبش پیش میره دیگه میتونن که اهداف میتینگ برآورده شود. Let's talk about the second topic which is the leadership role in meeting. یعنی زمانی که مجالس در ادارات برگزار میشه دو کسی که میتینگ لیدر می باشه او چند نوع رول یا کردار میتونه که انجام بده. یا میتونه که به شکل اتوریتریان باشه، مثال کمپلیت اتھارٹی امرای اونمو یک فرد می باشه او میتونه که میتینگ دیکتیت کنه، یا مثال به شکل مدیریت کنه که دو اتھارٹی امرای او شخص می باشه. خب در جزئیاتش شما میریم انشالله. پارتیسیپیتیو یا خب میتینگ لیدر به شکل می باشه که او پارتیسیپیتیو می باشه، یعنی به شکل یک اشتراک کننده می باشه. مثال زیاد میتینگ زیاد دامینیت نمیکنه یا زیاد دیکتیت نمیکنه یا زیاد مثال د میتینگ دیکتاتوری خدا نشان نمیده و یا لیدرلیس میتینگز می باشه. اینطور میتینگز می باشه که دو کدام لیدر خاص از اول انتخاب نیست، لیدرلیس از بدون لیدر می باشه، چند نفر گرد خود میشینه و روی یک موضوع بحث میکنه. خب بیاین که در مورد موضوعات ما شما در جزئیات صحبت کنیم و ببینیم که مثال در ادارات کدام نوع میتینگز زیاد استفاده میشن. So let's talk about. At first, let's talk about the authoritarian leader. Authoritarian leader عبارت از چی می باشه؟ In this type of leadership role for meeting, the leader dominates the discussion. طوری که گفته میشه در اینطور مجالس میتینگ لیدر که از اتھارٹیرین می باشه، تمام اتھارٹی امرای اونمو یک فرد می باشه، تمام میتینگ اونمو یک فرد دیکتیت میکنه یا کنترل میکنه یا زیر حاکمیت یک نفر می باشه، تمام بحث که از او را یک نفر مدیریت میکنه و در این نوع میتینگز اکثرا میتینگ لیدر اینطور یک خاصیت داشته می باشه یا یک کاراکتریستیکس داشته می باشه که اون نظریات زیاد ستایش میکنه یا تعریف اون نظریات زیاد میکنه که او امرای نظریه میتینگ لیدر مطابقت کنه. یعنی او میتینگ ممبرز یا اعضای مجلس زمانی که نظر میده یا مثال کدام ایدیا میده، اگر مثال میتینگ لیدر خوشش بیایه یا امرای نظریات زو مطابقت کنه دیگه او را زیاد ستایش میکنه و همیشه در اینطور میتینگ مثال لیدر که زیاد امر میکنه و اون نظریات زیاد رد میکنه که او امرای نظریات میتینگ لیدر که مطابقت نمیکنه. یعنی در کل اینطور میتینگز اینطور یک مثال می باشه که دی چانس با میتینگ ممبر زیاد کم می باشه که صحبت کنه و نمیتونه که آزادانه صحبت کنه و نظریاتی و افراد و اشخاصی که مطابق امرای میتینگ لیدر نمی باشه او را رد میکنه. خود در کل ما میتونیم که بگوییم که اینطور میتینگز یا مجالس که از او تنها یک انفورمیشن سورس شده میتونه. یعنی میتینگ لیدرز تنها معلومات به دست آورده میتونه و از اینطور مجالس که از تنها معلومات میتونه که امرای میتینگ ممبرز شیر شوه یا اعضای مجلس که زیاد آزادانه صحبت کردن نمیتونه. خب ما گفته نمیتونیم که اینطور مجلس مثال خوب نیست، نه خیر، هر نوع مجلس که است و دو رول لیدر که است او تم متفاوت می باشه نظر به ای که مثال میتینگ در کجا برگزار است یا نوعیت اداره چطور می باشه. اکثر اگر ما در نظام میبینیم یا در بخشای نظامی میبینیم میتینگز به شکل اتھارٹیرین می باشه، تنها نمو یک نفر که عبارت از شاید کماندر باشه یا مثال ٹاپ لیڈر باشه او امرای مثال نظامیایی که لیولشان پایین است امرای زو جلسه داشته می باشه دیگه. اکثرا دیگر مجالس که است و اتھارٹیرین لیڈرز می باشه و تنها صحبت میکنه و دیگرها که است فالوورزشان که است و میشنوه. The next type of leadership role is the participative. As the name clearly suggests, participative. It's taken from participate, which means اشتراک کردن. یعنی در این نوع میتینگز لیدرز یا رهبریت کننده مجلس واقعی به شکل اشتراک میکنه در میتینگ که زیاد میتینگ دیکتیت نمیکنه، یعنی دیکتاتوری نمیکنه و نظریات خود برای دیگران تحمیل نمیکنه. به دیگران هم چانس میده که نظریات خود
پرزنت کنه و تمامشان که از به شکل پارتیسیپیتیو می باشه. در این میتینگ که از coordination یا هماهنگی بسیار زیاد می باشه. So we can say that in this type of leadership style for meeting, leaders and participants are discussing issues or work activities through their mutual understandings. یعنی در این meetings همیشه اعضای مجلس و همچنان رهبر مجلس، کسی که مجلس گاید میکنه یا لید میکنه، تمامشان روی موضوعات بحث میکنه با اساس میوچوال اندرستندینگ، فهم دو جانبه و موضوعات خود به حل و فصل میرسانند. The leader give opportunity to each member to present his or her ideas. در این مجالس میتینگ لیدر که است او به شکل مساویانه به هر فرد یا به هر اعضای مجلس فرصت مساویانه را میده تا که نظریات خویش خود ارائه کنه در مجلس. And then select best ideas from the whole discussion. و در آخر تنها او نظریات انتخاب میشه که میتونه مشکل میتینگ یا مشکلی که مثال ایجاد گردیده یا در کل کدام بحثی که مثال صورت میگیره تا که او را حل بسازه. یعنی در این میتینگ که از هر نوع فریلی میتونه دیسکشن کنه، آزادانه است، سر کسی که از نظریات تحمیل نمیشه، نظریات یک دیگه شاید نقد گردد لیکن به شکل نقد نمیگردد که مثال شما حق نظر ندارین یا مثال نظر شما غلط است. نظریاتی که بهتر باشه و انتخاب میشه دیگرش که است وارد میگردد. The next type of meeting is meeting role is leaderless. Leaderless means یعنی کدام لیدر خاص در میتینگ نباشه، یعنی مجلس که از دو کدام رهبر خاص نیست که مثال او میتینگ یا مجلس رهبریت کنه و پیش ببره. The group has no formal leader. یعنی از قبلا کدام لیدر و رهبر یا منیجر یا کدام مدیر خاص انتخاب نگردیده به شکل رسمی. But rather is assembled as a leaderless team. خو یک تیم است که مثال او اسمبل میشه، کمباین میشه، چند نفر گرد هم میآید، روی یک موضوع میتونه که بحث شود. The group generates its own problem in definitions, create different ideas in ways freely. در واقع است مثال یک گروپ میتونه که تعدادش مثال هر چند باشه و گرد هم میآید و مشکل خود که است مثال ذکر میکنه، در مورد مشکل که است نظریات ارائه میشه، فریلی در بینشان دیسکشن می باشه. اگر ما مثال زیرا بتیم یک بیست اگزامپل می باشه که زمانی که مثال students یک مشکل داره و میخواه که او را امرای concern management یعنی مدیریت مربوطه خود که است شریک بسازن. اگر شما دیده باشین که اکثرا 4-5 شاگرد در بین خود که از قبل از اینکه مثال به دیپارتمنت یا به مدیریت خود مراجعه کنه در بین خود روی موضوع بحث میکنه که چی نوعی موضوع باید ارائه شود، کمپلین خود باید چه قسم ارائه کنه، دیگه چی باید گفته شود. در بین خود که از مثال یا یک نوع دیسکشن میکنه. اگر شما ببینید دو کدام لیدر خاص نمی باشه، در آخر سر زرمون نظریات موافقه میشه که میتونه که به شکل بیست و بهتر رای حل پیدا کنن و رای حل باشه به مشکلشان. Planning steps before meeting. قبلا ما گفتیم که میتینگ لیدر که است او مسئولیت داره که باید میتینگ پلان کنه، ارگنایز کنه و همچنان مانیج کنه. یک چیزی که بسیار مهم است که میتینگز پلان شود او است که اکثر ما میبینیم که most of the employees they complain about meetings that they are boring, bad or time wasting. اکثر employees یا کارمندان اداره که است و به نظر هستند که میتینگز بسیار خسته کننده است یا خراب است یا مثال تایم ویستینگ می باشه. زمانی که یک امپلوی یا امپلویز در مورد میتینگ اینو نظر داشته باشه so it's not good for the organization image. او به تصویر اداره که است خوب نیست because people will think that the organization is bad. زمانی که کارمنده یک اداره میگه که میتینگ خوب نیست و خسته کنه است یا مثال ضایع وقت است، مردم در مورد اداره تر فکر میکنه که اداره خوب نیست
लेकिन ای افکار چی وقت پیدا میشه که امپلویز فکر میکنه که میتینگ خسته کنه و خراب است و تایم ویستینگ است. ای افکار یا این نظریات در وقت پیدا میشه که میتینگز به شکل صحیح پلان نمیشه، یعنی پلانینگ میتینگ صحیح نمیشه. دیگه یکی از مسئولیت های عمده لیدر است، کسی که میتینگ رهبریت میکنه، که او باید میتینگ پلان کنه. The planning of the meeting این نقاط شامل است. اول determine the purpose of the meeting. هدف میتینگ باید معلوم شود که ما شما انشالله after some minutes we'll talk about the purpose of meeting. که میتینگ چی هدف است؟ به خاطر کدام اهداف یا outcomes یا کدام goals اداره به خود انتخاب کرده که به خاطر از مجلس برگزار میشه، او باید به میتینگ لیدر معلوم باشه. decide who should participate. یعنی اشتراک کنندگان مجلس باید انتخاب شود. اینطور نباشه که هر کس در مجلس میایه و میتینگ خسته کن میشه. اگر ما مثال بتیم، در اداره امرای فایننس دیپارتمنت میتینگ است و دو افراد و اشخاص از پرودکشن یا از مارکتینگ دیپارتمنت هم اشتراک میکنه. در وقت ضرورت نیست مجلس خودش که از مثال با یک طرف بحران میره، چرا که در اونجا نظریات افراد و اشخاص اضافه میشه که و هیچ ضرور نیست که نظر بدن. دیگه از خاطر افراد و اشخاصی که در میتینگ مطلوب است و باید در موردشان تصمیم گرفته شود و باید خبر شود. arrange date time and place. که بسیار یک موضوع مهم هستند که تاریخ میتینگ باید انتخاب شود، در کدام تایم است، کدام پلیس است، ای باید انتخاب شود و این موضوعات باید امرای اعضای مجلس کسایی که اشتراک میکنه امرای و باید کمیونیکیت شود. اکثرا که میتینگز خسته کن میشه یا بورینگ میشه. موضوع در همین است که با میتینگ ممبرز تاریخ معلوم نیست، یا اگر تاریخ معلوم باشه تایم میتینگ معلوم نیست، یا اگر تایم معلوم باشه حتی ای که میتینگ با چقدر وقت طول میکشه ای باید گفته شود که میتینگ با 1 ساعت است، نیم ساعت است، 2 ساعت است، که با اساس اونمو که است پارتیسیپنتس یا اشتراک کنندگان پلانینگ کنه. پلیس مکان میتینگ که است ای باید معلوم باشه. create an agenda. the most important. هر میتینگ که است یک اجندا داره. وقتی که اجندا معلوم نباشه دیگه میتینگ به شکل موفقانه پیشرفت نمیتونه و این مسئولیت از میتینگ لیدر است که باید اجندا را کرییت کنه. یعنی کدام موضوع است که بالای زی و روی آن موضوع که است بحث میشه و زمانی که اجندا کرییت میشه این خو یک پوینت است. در عین وقت این اجندا باید امرای او افراد و اشخاصی که در مجلس شرکت میکنه یا اشتراک میکنه امرای او که است باید و باید خبر شود در مورد اجندا. خب وقتی که در مورد اجندا خبر میشن و میتونه که پلانینگ کنه و میتونه که روی آن متریال مثال کار کنه که ضرورت از میتینگ که سرشان بحث میشه و میتونه که او اسنادای مربوطه یا او معلوماتایی که مربوط است به اجندا سرزو کار کنه او را به میتینگ و به مجلس امرای خود بیاره. مثال اگر میتینگ گرفته میشه، قبلا ما گفتم که امرای فایننس دیپارتمنت برای او گفته میشه که مثال اجندا که است او در مورد فیسکل ایر می باشه، سال مثال مالی می باشه یا با خاطر سال آینده کدام پلانینگ مالی می باشه دیگه و باید تمام اسنادا یا تمام معلوماتایی که در مورد فایننس می باشه، در مورد ای که مثال چه قسم مثال مالی را پلان میکنه او تمام معلوماتا که است او باید امرای خود بیارن تا که در میتینگ امرایشان کمک کنه و در مورد اجندا به شکل خوب و آسانتر صحبت شود. Distribute the announcements for the meeting. خب قبلا ما گفتیم که در مورد میتینگ تایم، دیت و پلیس ای باید انتخاب شود و اجندا باید انتخاب شود. زمانی که کارها میشه اعلان یک موضوع بسیار مهم است که در مورد میتینگ اعلان شود. خب این اعلان میتونه که به شکل متفاوت باشه، میتونه که میتینگ لیدر ایمیل کنه به تمام پارتیسیپنتس کسایی که در میتینگ اشتراک میکنه، یا مثال برشان نامه رای میکنه یا مکتوب رای میکنه برشان، یا در داخل اداره بالای نوتیس بورد برشان یک اعلان نصب میکنه که میتونن آنها از استفاده کنن و در مورد میتینگ با خبر شوند. Check on physical arrangement. This is very much important. در جایی که میتینگ صورت میگیره و برگزار میشه میتینگ لیدر باید او ساحه را یک دفعه فیزیکلی چک کنه، خودش باید ببینه که آیا تمام او سهولت ها در اونجا موجود است، آیا تمام او امکاناتی که به خاطر یک میتینگ ضرورت است او موجود است،
که عبارت از میز می باشه، چوکی می باشه، ساحه آرام می باشه، لایتینگ در اونجا با کدام نوع است، آیا کدام LCD موجود است، اگر ضرورتی هستن که مثال بعضی معلومات با گرافیکال پرزنتیشن ضرورت داشته می باشه. دیگه از خاطر که است او ساحه باید فیزیکلی چک شود. وقتی که تمام نقاط پلان میشه فور شور که میتینگز اینترستینگ میشه، اهداف میتینگ برآورده میشه و میتینگ ممبرز خسته نمی باشه. Steps during the meeting. کدام نقاط است که در جریان میتینگ لیدر باید به او متوجه باشه. Begin with an opening statement. خب هر میتینگ که شروع میشه در مورد در شروع میتینگ که است یک opening statement یک بیانیه می باشه که opening statement همیشه میتینگ لیدر شروع میکنه. در این opening statement چند نقاط می باشه. اول میتینگ لیدر خود معرفی میکنه، به اعضای میتینگ کس با واو ویلکم میشه. در مورد اجندا یک دفعه دوباره یادآوری میشه و همچنان نقاط مهم که او در مجلس باید سرشان بحث شود او یادآور میشه. این یک ستارتینگ پوینت می باشه که به این اساس که از میتینگ شروع میشه. ما اگر یک مثالشان براتون بدم، اکثریت مثال در میتینگ گفته میشه که I'm Safiullah Shinwari یا I'm Ahmadu Mahmood مثال the meeting leader for today. طوری که شما مثال میفهمین مجلس ما در مورد موضوع فلان است، با تمامشان که مثال یک نوع خوش آمدید میشه. دیگه اینی نقاط که است the opening statement باید ذکر شود. Motivate the discussion بسیار یک نقطه مهم است. اکثرا در میتینگ اعضای مجلس دیگه شاید نخواهد که زیاد صحبت کنه یا زیاد خود با زحمت کنه. دیگه این مربوط میتینگ لیدر میشه که چی نوع میتونه که دیسکشن ایره موتیویت کنه، یعنی کارمندارا یا مثال اعضای مجلس که است ورا تشویق کنه به اینکه بحث کنه و نظریات خویش ارائه کنه و نظریات بسیار مفید که میتونه که مشکل حل کنه او را ارائه کنه. دیگه این به شکل میشه که میتینگ لیدر ورا تشویق کنه، نظریاتشون احترام کنه و ورا نمانه که در میتینگ پاسیو باشه، غیر فعال در میتینگ اشتراک کنه. Understand the role of the participants. این مهم است چرا که participants که است یا اعضای مجلس که است و رول داره. قسمی که ما در types of leadership role صحبت کردیم که در authoritarian leaders که است و هیچ بر رول participants احترام نمیگذاره، به نظریاتشون که است قدر زیاد گوش نمیده. دیگه باید میتینگ لیدرز به این موضوع متوجه باشه که کسایی که در میتینگ پارتیسیپیت میکنه رول و چیز او را باید بفهمه، نظریاتشون باید احترام کنه و هر وقت باید وارد تشویق کنه تا که در مورد مشکل نظریات خود ارائه کنه. Coming down to the last topic, the purposes of the meeting. اهداف میتینگ چیست؟ چرا در ادارات میتینگ برگزار میشه؟ میتونه که مختلف باشه، بعضیشون ما شما در اینجا هایلایت میکنیم. To save time in communication. یکی میتینگ از این خاطر برگزار میشه تا که وقت سیف شود. یعنی زمانی که کدام موضوع در اداره مطرح میشه اگر او امرای هر فرد جداگانه مطرح میشه این تایم کنسیومینگ می باشه، یعنی تایم میگیره. خب زمانی که در مجلس برگزار میشه در مجلس میتونه که موضوع را به تمام کارمندا در شورت تایم صحبت کنه و اگر کسی سوال داشته می باشه میتونه سوالای خود مطرح کنه. دیگه یکی از هدف میتینگز می باشه که to save the time in communication، که ما وقت مثال میخوایم سیو کنیم، موضوع را در میتینگ مطرح میکنیم و تایم ما سیو میشه. Second, to instruct a group for a specific purpose. مجلس برگزار میشه به این خاطر که با یک گروپ خاص در مورد کارها که برشان اساین میشه یا وظایف برشان اساین میشه به وا هدایت داده میشه که کارهای خود باید چی نوع انجام بده. این هم یک هدف میتینگ است. مثال خصوصا در پروژکت شما ببینین زمانی که یک تیم یک پروژکت انجام میده تطبیق میکنه امره او تیم میتینگ صورت گرفته میشه که شما در لکچرهای قبلی خوانده بودید که عبارت از کیک آف میتینگز می باشه. دو به وا هدایت داده میشه، امر او صحبت میشه در مورد کارهایشان که چی نوع باید کارهای خود انجام بده و همچنان to discuss and solve problems relating to business. اگر در مورد بزنس مثال در مورد اداره کدام مشکلات موجود است روی آن بحث میشه. مثال بعضی ادارات شما میبینین کمپانیز می باشه
سیلز و کم میشه یا کستمرز لوز میشه مثال یا دیماند به خاطر پروداکتشون کم میشه دیگه و میشینن و بحث میکنن که مشکل پیدا کنن که چرا سیلز کم شده یا چرا دیماند کم میشه یا مثال کستمرز لوز چرا صورت میگیره و بحث میکنه تا که مشکل آیدنتیفای کنه و بعد از که مشکل حل بسازه to give and get new ideas and immediate reactions خب در میتینگ یک خوبی می باشه که نظریات اکسچنج میشه چرا که interpersonal communication است فیس تو فیس تمامشون کمیونیکیت میکنن give and get the ideas نظریات اکسچنج میشه میتونه که مردم نظریات خود ارائه کنه و از دیگرها هم نظریات بگیره و همچنان immediate reactions می باشه یعنی فورا میتونن که ما در مورد نظریات مردم که است ریاکشن یا عکس العمل خود نشان بدیم و همچنین ریویو پرفورمنس لاست پرپز اف د میتینگ میتونه که یوم شو که ما میخوایم که پرفورمنس ریویو کنیم در طول مثال یک ماه یک هفته یا یک سال یا 3 ماه که او دیپند میکنه سر تایپ اف د میتینگ که آیا ویکلی میتینگ است یا منثلی میتینگ است یا کوارترلی میتینگ است یا دیلی میتینگ می باشه دیگه میتونیم که دو پرفورمنس یا کارکردهای تمام اداره و کارمندان اداره که است او ریویو شوه و روی آن بحث صورت بگیرد